سلام، به کانال زنگ آشپزی خوش اومدین. بریم با هم طرز تهیه یه زرشک پلو با مرغ زعفرونی با یه سس خوش رنگ و لعاب رو ببینیم. این روش پختن مرغ یکی از خوشمزه ترین روش‌های درست کردن مرغ مجلسیه. حتما امتحانش کنین، مطمئنم عاشقش میشین. قبل آموزش لطفاً اگه عضو کانالم نشدین حتما کانال رو سابسکرایب کنین و ویدیو رو لایکش کنین. در نهایت یه زرشک پلوی خوشمزه هم با هم درست میکنیم که ترکیبش با این مرغ بی‌نظیره. برای شروع اول مرغا رو میذاریم داخل قابلمه. دو تا پیاز کوچیک یا یه پیاز درشت هم میذاریم کنار مرغا. حالا آب میریزیم تا جایی که بیاد روی مرغا رو بگیره و در ظرف رو میذاریم تا شروع کنه به جوشیدن. بعد اینکه جوش اومد کفای روش رو کامل جمع میکنیم. خب من همه کفا رو کامل گرفتم. حالا نمک رو اضافه میکنم که حدود یک قاشق چایخوری پره. نصف قاشق چایخوری زردچوبه اضافه میکنیم. و نوک قاشق چایخوری زعفرون بهش اضافه میکنیم. در ظرف رو میذاریم تا مرغامون کامل بپزن. بعد حدوداً 45 دقیقه مرغا رو با چنگال تست کنید که ببین کامل پختن یا نه. خب مرغا کامل پختن. حالا شعله رو خاموش میکنم و مرغا رو از قابلمه خارج میکنم. اینم از آب مرغ که فعلا میذارمش کنار. حالا داخل یه تابه روغن میریزم. این روغن که من استفاده کردم روغن پیازداغه که ازش جدا کردیم. آموزش پیازداغ مجلسی هم که قبلا براتون گذاشتم هست تو کانال، میتونین بریم ببینید. حالا مرغا رو میذارم داخل تابه. و روی مرغا زعفرون میریزم و یه طرف مرغا رو سرخ میکنم. و بعد اینکه سرخ شد برش رو میگردونم تا طرف دیگه‌ش هم خوب سرخ شه و دوباره روی مرغا زعفرون میریزم. زعفرون باعث میشه که مرغا خیلی خوش رنگ‌تر شن و عالی سرخ شن. ببین چقدر خوش رنگ شدن مرغا. با این روش مرغاتون هم خوش رنگ میشن و هم طعمشون خیلی خوشمزه میشه. حتما امتحان کنین این روش. بعد اینکه هر دو طرف مرغا رو سرخشون کردم مرغای سرخ شده رو از روغن خارج میکنم. و داخل همون روغن یه قاشق غذاخوری رب و تفت میدم تا خامی رب گرفته شه و رنگ باز کنه. حالا آب مرغ رو به رب اضافه میکنم. و یکم هم میزنم تا رب کامل باز شه و گوله گوله نمونه داخل سس. خب بعد اینکه رب کامل باز شد حالا مرغا رو میذارم داخل سس. و یکم زرشک اضافه میکنم. میتونیم به جای زرشک از آب لیمو هم استفاده کنین، کاملا سلیقه‌ایه.
و اجازه میدم که سس بجوشه و غلیظ شه. خب حالا بریم سراغ آماده کردن یه زرشک پلوی خوشرنگ و خوشمزه. داخل یه ظرف 50 گرم کره رو میذارم با حرارت ملایم آب شه. زرشکایی هم که شستم و گذاشتم خشک شدن بهش اضافه میکنم. یه تفت کوچیک میدم. و بعد بهش یه قاشق مرباخوری شکر اضافه میکنم. و تفت میدم تا شکر کاملا حل شه. اگه دوست داشتی میتونی از شکر بیشتری استفاده کنی. به خودتون بستگی داره که چقدر شکر بهش اضافه کنید و ترشی و شیرینی زرشک پلو رو میتونی کم و زیادش کنی. بعد اینکه شکر حل شد یه مقدار زعفران اضافه میکنم. و یه هم میزنم و شعله رو خاموش میکنم، چون اگه زرشک بیش از حد رو حرارت بمونه سریع تیره میشه و بعد خنک شدن خشک میشه. ببین چه خوش رنگ زرشک و کمی حالت بادکنکی داره. حالا داخل یه ظرف برنج میریزم و بهش زعفران اضافه میکنم. من توی کاسه جدا برنج و زعفرانی کردم تا بعد به زرشک اضافهش کنم. اینطوری خیلی خوش رنگ تر میشه برنجمون. حالا این برنج زعفرانی رو اضافه میکنیم به ترکیب زرشک و کره و زعفران. عطر و طعم این ترکیب فوق‌العاده است. خب این از زرشک پلوی خوش رنگ و خوش عطر و خوشمزه‌مون و اینم از مرغای زعفرانی و طلایی و خوشمزه با یه سس غلیظ و خوش رنگ و لاب. بعد اینکه سس مرغمون غلیظ شد شعله رو خاموش کنید و برای تزیین کمی پیازداغ مجلسی بریزین دور ظرفتون. این پیازداغ کنار مرغ خیلی خوشمزه میشه، حتما امتحانش کنید. بفرمایید، مرغ خوشمزه زعفرانی ما آماده است با یه رنگ بی‌نظیر و عطر و طعم فوق‌العاده. امیدوارم شما هم درست کنین از خوردنش لذت ببرین. ممنون که همراهی کردین. اگه این ویدیو رو دوست داشتین لطفاً لایکش کنین و کانالمو سابسکرایب کنین تا اگه ویدیوی جدید گذاشتم با خبر بشین.